بسم الله الرحمن الرحیم. درود و سلامی به پایان خداوند بر شما مخاطبان آگاه و روشندل و اهل دانش و معرفت و شبکه اینترنتی پندنامه خوش آمدید. ما رسیدیم به حکایت 11 از کتاب شیرین گلستان سعدی، کتاب زندگی. یک حکایت بسیار کوتاه است اما با پیام‌های بسیار بلند. سعدی می‌فرماید درویشی مستجاب الدعوه به بغداد پدید آمد. یک حکیم بود که مستجاب الدعوه بود، یعنی هر دعایی میکرد خداوند دعایش را اجابت میکرد و قبول میکرد. در شهر بغداد آمده بود. حجاج یوسف را خبر کردند، بخواندش و گفت حجاج یوسف پادشاه ظالمی مروانی را که 20 سال در عراقین حاکم بود و خلیفه بود و بسیار بر مردم ظلم کرد، این درویش و حکیم را به کاخ پادشاهی صدا کرد و گفت دعای خیری بر من کن. گفت ای درویش، ای حکیم، تو که دعایت قبول می شود در حق من دعا کن. درویش گفت خدایا جانش بستان. گفت پروردگارا مرگ را بر این نازل کن. گفت از بهر خدا این چه دعاست؟ حجاج گفت این چه دعایی بود در حق من کردی؟ من گفتم یک دعای خیر بکن. درویش گفت دعای خیر است تو را و جمله مسلمانان را. این دعایی کردم که خدایا جان این حجاج را بگیر، هم برای تو خیر است هم برای مسلمانان. برای تو خیر است زیرا زودتر می روی و کمتر گناه می کنی، و برای مسلمانان که از دست ظلم تو خلاص می شوند. ای زبردست زیر دست آزار، گرم تا کی بماند این بازار. ای زبردست، ای کسی که منصب داری، قدرت داری، که زیر دست ها و مردم و خلایق و رعیت را آزار می دهی، پاره می گیری، ظلم می کنی، حق مردم را می خوری. گرم تا کی بماند این بازار؟ این بازاری که برای خودت ساخته ای تا کی گرم خواهد ماند؟ و چه کار آیدت جهانداری؟ جهانداری تو چه فایده دارد؟ مردنت به که مردم آزاری. کسی که مردم آزار است مردنش بهتر است تا اینکه زنده بماند و هم خودش معصیت و گناه بیشتر کند و هم خلایق و مسلمانان و مردم را بیشتر بیازارد. خداوند ما را از شر تمام ظالمان و منصبدارانی که زبردست هستند و زیر دست آزار حفظ نماید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.